سلام به شما دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. قبل از هر چیزی تشکر ویژه باید از شما بکنم به خاطر حمایتاتون و اگر هنوز عضو کانال ما نشدید میتونید همین الان ما رو سابسکرایب کنید. ما امروز اومدیم خیابون پرستار قسمت شرق تهران، منطقه 14 شهرداری به حساب میاد و میخوایم تو این خیابون راه بریم و قدم بزنیم و به شما نشونش بدیم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه ما باشید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد خیلی ممنون میشم که ما لایک کنید. با ما همراه باشید.
سلام خانم.